خوش اومدید بچه به پارت 2. بچه ها تو این پارت روش های دیگه یا میخوام بهتون توضیح بدم. شاید روش قبل OBS NDI زیاد بهتون کار نده به خاطر اینکه یکم CPU که میخورد زیاد بود، ولی خب میتونید با راه های مختلفی CPU که میخوره رو کمتر کنید با قطع کردن مثلا Disable Preview که صفحه رو نشون نده یا آوردن پایین ترین حالت برای تنظیمات OBS، چون شما نمیخواین تصویر کپچر بدین، شما میخواین صدا کپچر بدین، پس اصلا نیازی نیست همه تنظیمات OBS رو بذارید روی خار مادر، پس بیاریدش تا ته پایین تنظیمات OBS ها. و اگه آموزش OBS دوست دارید بهتون یاد بدم که چیه و اصلا چی کار میکنه و تنظیماتش چجوریه، میتونید بهم بگید. حالا راه مشکلتون حل شده، ولی یه سری مشکلات دیگه ای دارید که نمیخواین این کار رو انجام بدید و دنبال یه راه دیگه ای میگردید. من یه راه دیگه ای واسهتون دارم. به نظرم من این راهی که میگم بهترین راه، عالی ترین راه و اصلا یه کار میکنه که کار قبلیه بگید چرا گفتی مهران، خب همینا اینا از همون اول میگفتی. خب میخواستم بگم که اطلاعاتتون بیشتر باشه. شما همه کار کردید و بازم دوست ندارید اون کار را انجام بدید. میایین داخل اینترنت و می نویسید اینجا می نویسید Elgato Sound Capture. اینه که می نویسید سایت، اولین سایت انتخاب میکنید و اینجا گزینه دانلودا میزنید. اینجا با ستون چند تا گزینه میاره که پیشنهاد من اینه که اکثرا دیگه حالا برنامه ها زیاد فرق نمی کنن، اکثرا همونند، فقط اینجا گذاشته که حالا نمیتونم واسه چی، هر کدوم رو دوست دارین انتخاب میکنید. من HD60 انتخاب میکنم، واسه ویندوز میخوام دانلودش کنم و شو آلا میزنید. خب اینجا میاره چند چیز واسه تون و چیزی که شما نیاز دارید الان بهتون میگم. تنها چیزی که نیاز دارید شما بهش گیم کپچره. همه اینا درسته خوبن، ولی برای اونایی که فقط الگاتو دارند. مثلا شما ایزد کپ خریدید و الگاتو ندارید، خب اینا به دردتون نمیخوره. تنها چیزی که به دردتون میخوره خود الگاتو بعد از مدت تا بهم ایمیل داد و گفت که ساوند کپچر ما برای همه کپچر کارت استفاده میشه. خب من حالا اینا قبلا دانلود کردم، دانلودش میکنید و با همین گیم کپچر داخل نصبش خودش یه آلارم میده، میگه میخوای ساوند کپچرم نصب کنم، میگه آره ساوند کپچرم واسهتون نصب میکنه و اینجا شما دوتا گزینه میاد واسهتون، حالا یکی ساوند کپچر یکی گیم کپچر HD. شما اونا نیازش نداریم، فقط واسه الگاتوه. اونایی که الگاتو دارن آموزشیش هست و میتونن از استفاده کنن. الگاتو داره خیلی کارشون راحته، ولی خب هرچی پول بیشتری بدیم و سلامش بیشتری میخوری. ساوند کپچر شما بازش میکنید و اینجا اولش روی آفه. حالا من اگه بزنم کل صدام قطع میشه. این اولش روی آفه. تنها کاری که باید بکنید شما میزنید روی ادوانسید، این گزینه رو واسهتون میاره و بهتون میگه که صدایی که میخوای وارد بکنی به این برنامه چیه. خب من صدا رو از توی هدفون هم میشنوم پس هدفون انتخاب میکنم. خب میگه شما این صدا رو انتخاب کردید و اینجا این دوتا گزینه رو فعال میکنید. میگه که این صدا را دوست دارید پلی بک بدید برای بقیه صدا، دوتا گزینه‌اش فعال میکنید. کل این دوتا گزینه مفهومش اینه و اینجا میگه که شما روی سیستمتون این صداها رو دارید، یه دونه NVIDIA High Definition Audio، Realtek High Definition Audio و Rapo Gaming Headset. شما این سه تا پلاگین صدا رو دارید، دوست دارید روی سیستمتون کدوم صدا فعال باشه و اینجوریه که بذار بهتون بگم نوشته که where do you want to hear your audio، از کجا میخواین صدا رو بشنوید. یعنی این برنامه
یه کاری میکنه که شما با وجود این که این همه صدا دارید و دیفالت ویندوز بهتون اجازه نمیدی که از همش استفاده کنید به صورت یه جا، ولی این برنامه یه کار میکنه که از همش بتونید به صورت یه جا استفاده کنید. ولی اگر این گزینه رو نزنید پلی بک نمیده و 3-4 تا صدا دارید. خب پس برنامه اصلا واسه پلی بک دادنه و اینا رو فعال میکنید. شما میاین هدستی که باش گوش میدید یا اون چیزی که باش گوش میدید روشن میکنید و انویدیا های دیفینیشن آیدیو رو که میخواین صدا بره روی کپچر کارتن فعال میکنید. تبریک بهتون میگم، کار شما حل شد. کیفیت صدا بدون هیچ دیلی، بدون هیچ مشکلی راحت کپچر میشه داخل اینجا. تنها کاری که باید بکنی همون گزینه رو فعال میکنید و صدا خیلی راحت. ببینید الان من این صدا مال این سیستممه، ببینید میزنم و اون صدا راحت میره اونور. حالا داخل ویدیو هم صداش میاد. حالا این گزینه رو فعال کردید، همه چی پرفکت و هیچ وقت نبندینش اگزیست کامل نزنید، چون صدا پلاگینش میاد اینجا خودش دیفالت الگاتو رو انتخاب میکنه. و اگر مشکلی داخل گیما دارید، دیدین صدای گیم نمیاد، هیچ صدایی نمیاد، شما اینو میزنید داخل گزینه Advanced Sound Option ها انتخاب میکنید و اینجا برنامه‌ای که وازند نشون بهتون میده که اوتپوت اینپوتش چیه. من مثلا دارم از اپرا استفاده میکنم، صداش نمیاد روی سیستم گیمم و فقط روی سیستم استیمم میاد و صداشو خودم ندارم. شما میاد پلاگینی که نصب کردید انتخاب میکنید. خب تموم شد، صدا هم الان روی سیستم خودم میاد و الان هم روی سیستم استریمم. خب بچه ها این بود کلن راه کار مشکل کپچر صدا، حل کردن مشکل کپچر صدا و انتقال دادن صدا روی سیستم دیگه. و اکثرا اونایی که از دوتا پیسی میخوان استفاده کنن این مشکل دارن، چون کنسول پلیرها تنها کاری که باید بکنن همون بود که بهشون گفتم، گزینه ها رو فعال میکنن و ایزی صداشون میره. anyway بچه ها امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه. اگر سوالی چیزی دیگه ای داشتید داخل کامنت ها بهم بگید، حتما جواب میدم. اگر مشکلات بزرگتری داشتید که میخواستید حلش کنید و سری نیاز داشتید به حل کردنش، میتونید داخل این اینستاگرام یا دیسکورد داخل چنلم جوین بدید و از من داخل کوئسشن یه قسمت جدا دارم توی چنلم به عنوان کوئسشن. شما میتونید سوالات داخل اونجا بپرسین، من اگه دوست داشتین میتونم داخل پیویتون بهتون بگم یا همونجا مشکلتون رو حل کنم، یا اگه دوست داشتین با هم حرف بزنید میتونید داخل وایس درخواست بدین با هم حرف بزنید و من مشکلتون رو حل کنم. دمتون گرم، مرسی که تا اینجای ویدیو رو دیدید. امیدوارم مشکلتون حل شده باشه و تا ویدیوهای دیگر بدرود.